اگه تو اینجوری با حرفای بقیه بخوای جا خالی بدی باور کن متعلق به هیچ جایی نخواهی بود. یاد بگیر از حق خودت دفاع کنی. چی شده امروز غذا نداریم؟ تارا خانوم چی کار کردی؟ رانا جابه کمک‌های اولیه رو فرهان زخمش خیلی عمیق نیست، نیازی زخمش نیست. عمیق نیست، داره خون میاد. زود بیار. خوب میشه، شما الکی نگران نشید. زخمش لطفاً عمیق با نیست. احتیاط کارتو انجام بدی. تارا بیا. فرهان گفتم با من بیخیال، بیا، چیزیش حرف نزن، نشده. با من بیا. این جعبه کمک‌های اولیه چی شد؟ فرهان زخمش زیاد عمیق نیست، الکی داری نگران میشی. سکوت کن، اینجا بشین. ببین چقدر خون میاد. رانا عجله کن. عجله کن دیگه. دستتو باز کن. از پیش این خانم اگه فرصت پیدا کردی اینم به یادت بیار که تو یه زن دیگه هم داری. فرهان شما لطفاً برید پیش اون همینجورش هم ناراحته. من نمیخوام به خاطر من بیشتر از این ناراحت بشه. بعد این همه اتفاق بازم نگران اونی؟ ولی اون همسرتونه و اگه منطقی فکر کنیم در حقش بی‌انصافی شده و دلیل اون بی‌انصافی منم. من خیلی حس بدی دارم و اگه شما بخواید میتونید همه چی رو درست کنید. فرهان لطفاً شما الان پیش اون برید، باهاش حرف بزنید و هر ناراحتیه که تو دلش هست و باهاش حرف بزنید و از دلش در بیارید. لطفاً فرهان اوضاع این خونه رو درست کنید. تو اونم اینجا. من نمیتونم باور کنم. منم خیلی چیزا رو نمیتونم باور کنم. کاش یه ذره از عقلت کار میگرفتی. اون وقت تو این شرایط نبودیم. بگذاریم. حالا هر اتفاقی میخواست بیفته افتاد. اما از این به بعد تلاش کن بیشتر از این خرابکاری نکنی. این خواهش من از توه. برای برقراری آرامش تو این خونه باید با شرایط این خونه کنار بیای. میتونم کنار بیام اما نمیتونم تو رو شریک بشم فرهان. میتونم. برای تو این سخته اما باید این کارو بکنی چون که مجبوری.
چی شده؟ فروشک هنوز نخوابیده؟ تا چند دقیقه دیگه خوابش میبره. که اینطور بدش به من. عزیزم. من خیلی دلتنگت بودم.